سلام به همه شما عزیزان. امیدواریم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. تو این ویدیو میخوایم بهترین صبحانه ها و بدترین صبحانه ها رو بهتون بگیم. گفته میشه صبحانه تو مثل پادشاه ها بخور. این معمولا برداشت و افراد دارن که یعنی باید صبحانمون خیلی تنوع داشته باشه، در حالی که چنین معنی نداره. تو این ویدیو ما قصد داریم تنوع صبحانه هایی که میشه استفاده کرد، ضمنی که انرژی خوبی تولید میکنه، باعث سلامتیمون بشه، بهتون معرفی میکنیم. مواردی که سالیان سال هست خودمون داریم رعایت میکنیم، میخوایم باهاتون به اشتراک بذاریم. صبحانه تو پس مثل پادشاه ها بخور. معنی درستش اینه کم حجم باشه اما با کیفیت باشه. در وعده صبح معده خالیه، تمام سلول های بدن گرسنن و آماده جذب مواد غذایی و بهترین جذب ساعتهای اولیه صبح هست. به خاطر همینه وقتی یک ماده مغذی میخواد خورده بشه یا اینکه یه داروی تقویت کننده، معمولا بهشون میگن که صبح ناشتا بخور تا تاثیرش بهتر باشه، چون جذب در وعده صبح خیلی بالاست. پس مهمه چه ماده غذایی رو داریم استفاده میکنیم و چه کیفیتی داره. بهترین حالت اینه اول صبحمون رو با آب فاتر شروع کنیم. خب ما ویدیوی آب فاتر رو داریم که به مزایای اون پرداختیم، چه فوایدی میتونه برای بدنمون داشته باشه. آب فاتر همون آب جوشیده ولرم هست، آبی که فقط چند غل زده، زیاد نجوشیده که املاح و مواد معدنیش از دست بده. کامنت های شما عزیزان هم تایید کننده این موضوع هست که فرمودین خیلی از مشکلاتتون با استفاده از آب فاتر برطرف شده، یا عزیزانی که گفتن من سالهاست آب فاتر استفاده میکنم، میگرنم، سردردی که داشتم، مشکلات گوارشی، یبوست و غلظت خونشون با این راهکار برطرف شده. استفاده آب فاتر اول صبح دستگاه گوارش رو پاکسازی میکنه و شستشوی سلولی اتفاق میفته. چی از این بهتر؟ سموم بدن دفع میشه، چربی های زائد به مرور از بدن دفع میشه و بعد ما میتونیم یه شربت عسلی که همراه با آب جوشیده سرد یا ولرم همراه با لیمو ترش تازه، انتخاب خیلی درستی هست. شربت عسل به اندازه کافی هم کیفیت داره، مواد مغذی، مواد معدنی، انواع ویتامین ها رو داره، خیلی سریع جذب میشه. شما وقتی که عسل استفاده میکنین بلا فاصله وارد جریان خون میشه و بعد از 5 دقیقه تولید انرژی میکنه. ممکنه براتون سوال پیش بیاد این که نمیتونه صبحانه باشه، ولی این یکی از بهترین صبحانه ها برای کسانی که فعالیت بدنیشون کمه، شغلشون طوری هست که مرتب نشستن، پای سیستم میشینن. این افراد بهترین صبحانه همون براشونه، هم نیازهای بدنشون برآورده کرده و هم دستگاه گوارش رو درگیر نکرده. ناشتا خوردن یه انگشت عسل هم مخصوصا با انگشت اشاره خیلی خوبه، چون این انگشت اشاره انرژی زیادی داره. مخصوصا کسانی که مشکلات کبدی دارن اول صبحشون و ساعتهای اولیه صبح این کار رو انجام بدن، خیلی برای سلامتیشون مفیده. تخم مرغ خونگی هم یکی از اون صبحانه های خیلی خوبه، اما برای چه کسانی؟ افرادی که ورزش های حرفه‌ای انجام میدن، افرادی که ورزش میکنن، پیاده روی دارن، فعالیت بدنیشون زیاده، کسانی هستن که شغلشون طوری هست که همراه با فعالیت بدنیه. این افراد راحت میتونن در وعده صبحانه تخم مرغ نیمرو استفاده کنن که تولید انرژی فوق‌العاده‌ای داره. اما کسانی که فعالیت بدنیشون کمه و کسانی که میخوان اضافه وزن پیدا نکنن، این انتخاب درستی نیست. چرا؟ شما خودتون امتحان کنید. یه روز صبح نیمرو بخورین، نزدیکای ظهر که میشه به قدری ضعف دارین انگار که هیچی نخوردین. دلیلش چیه؟ اکثرا هم تعجب میکنن، میگن من صبح 2 تا تخم مرغ خوردم با نون، اما چرا بازم این همه من گرسنمه؟ چون برای هضم تخم مرغ آنزیم‌های مختلفی ترشح میشه تا بتونن این غذای سنگین رو هضمش کنن و چربی‌هاشو آنالیز کنن. چون اسید زیادی به هر حال در معده هست، دائما داره اشتها رو تحریک میکنه و فرد احساس ضعف داره. یک فرمولی براتون بگم که ما سالیان ساله در نسخه هامون این فرمول داریم و برای تمامی افراد مناسبه.
چه کسانی که دیابت دارن، چه کسانی که اضافه وزن دارن، چه کسانی که میخوان اضافه وزن پیدا کنن، چه کسانی که فعالیت بدنی دارن، چه کسانی که ندارن. براشون بسیار بسیار مفیده. دستگاه گوارش رو خیلی درگیر نمیکنه، هضم بسیار راحتی داره و انرژی ماندگار تولید میکنه. چون خیلی ها برای اینکه انرژی داشته باشن اول صبحشون رو با قهوه شروع میکنن، با چای سیاه شروع میکنن. ممکنه در ابتدای صبح به شما یک انرژی بده، اما یک انرژی موندگار نیست به خاطر اون کافئینی که داره. اما غذاهایی به این شکل که قندهای طبیعی دارن میتونن انرژی ماندگار تولید کنن. فرد یک روز کامل کار کرده اما هنوز هم انرژی داره و خسته نیست. حالا این فرمول چی هست؟ 5 عدد انجیری که اگه دچار یبوست هستین از شب اینو داخل گلاب بخیسونید. گلاب نبود با آب معمولی. 5 عدد عناب، 7 عدد زیتون و 3 عدد خرما. میدونم که با سوال براتون پیش میاد اینا قند دارن. قندهای طبیعی خیلی کارکردشون متفاوته با قندهای مصنوعی. اینو یادمون باشه. به قدری در حال حاضر افراد از قندهای مصنوعی ترسیده شدن که واقعیت‌های تلخی هم در موردش وجود داره. اما این باعث نمیشه ما از قندهای طبیعی هم فرار کنیم. عزیزانی که زیر ویدیوی 15 روز شکر نخور کامنت گذاشته بودید که من سالیان سالی که هیچ ماده قندی رو استفاده نکردم. خیلی برای من جای تعجب داشت. بدن ما نیاز داره به قندهای طبیعی و این منجر به افزایش قند خون نمیشه. قندهای طبیعی اگه در حد تعادل خورده بشن هیچ مشکلی رو به وجود نمیارن. اما انجیر سرشار از پتاسیمه، ویتامین ای داره، مس داره، روی داره. یعنی تمام عناصر کمیاب و شما تو انجیر میتونین پیدا کنید. خیلی زود هضمه، راحت هضم میشه. بهترین غذا برای افراد سالمند هست که باعث نشاط و تولید انرژی میشه. حالا این انجیر در کنار زیتون بی‌نظیره. اگه براتون مقدور نیست که روغن زیتون بکر استفاده کنین، در دسترستون نیست، میتونید از زیتون استفاده کنید. زیتون شور رو هم حتی میشه تو آب گذاشت تا مقداری شوریش از دست بده و با خیال راحت استفاده کرد. بهترین زیتون ها زیتون سبز و سیاه هستن که عناصر معدنی فراوانی دارن. زیتون خوبیش اینه که سرشار از ویتامین ایه. ویتامین ای رو همه میدونن چقدر برای پوست خوبه، چقدر ترمیم کننده است و خیلی ها دارن مکمل های ویتامین ای استفاده میکنن و از این طریق هر روز کمپانی های دارویی پولدارتر و پولدارتر میشن به خاطر استفاده افراطی که مردم جهان دارن از مکمل ها استفاده میکنن و دائما دارن افراد به هم پیشنهاد میدن. در حالی که شما با خوردن این فرمول صبحانه بدنتون کامل تکمیله، نیازی به استفاده از این مکمل ها ندارید، چون هضمشون سخت‌تره، چون جذبشون تو بدن متفاوت تره. زیتون ضمن اینکه یک ملینم هست، دستگاه گوارش رو پاکسازی میکنه و از یبوست پیشگیری میکنه. چقدر خوبه که با هر وعده غذاییمون چند عدد زیتون هم همراه اون ماده غذایی بخوریم که جذب ویتامین ها رو ببره بالا. خب حالا چرا ما تو این فرمول عناب گذاشتیم؟ عناب یک رقیق کننده است. گرمای بدن رو متعادل میکنه. ویتامین سی فراوانی داره. خونساز هست و این نسخه که ما به شما میگیم، این فرمولی که به شما میگیم در این ویدیو، تمام اجزای تشکیل دهندهش تعادل میدن به همدیگه و یک نسخه تکمیل هست. شنیدین که میگن خرما پزونه؟ تو اوج گرما خرما میرسه، پس سرشار از ویتامین دیه. هیچ ماده غذایی اندازه خرما ویتامین دی نداره. اگه شرایط زندگیتون طوری هست که نمیتونین در آفتاب پیاده روی داشته باشین، نمیتونید از نور آفتاب وقتشو ندارید استفاده کنید، حتما در طول روز حداقل 3 تا خرما رو استفاده کنین. تمامی افراد روزانه مجاز هستن تا 3 تا خرما استفاده کنن و هیچ مشکلی براشون به وجود نمیاره. جالب اینجاست
وقتی که شما این فرمول استفاده میکنین ساعتهای زیادی احساس سیری دارین و احساس ضعف و گرسنگی ندارین. حتی کسانی که میخوان کاهش وزن داشته باشن، زمانی که معده هاشون درگیره و اشتهای زیادی دارن و این از لحاظ اعصاب خیلی به افراد فشار میاره، میتونن انجیر استفاده کنن یا همین فرمول به عنوان عصرونشون یا صبحانه یا شام استفاده کنن و راحت کاهش وزن داشته باشن. یکی دیگه از اون بهترین صبحانه ها شیر بادوم هست. هر روز خوردنش هیچ مشکلی رو ایجاد نمیکنه. فقط افرادی که مقدار چربی خون بالا دارن به جای بادوم از فندق استفاده کنن. آیا داخلش شیر داره؟ نه. 10 عدد بادوم، 1 قاشق گلاب، مقداری عسل و آب سالم. آبی که ترجیحاً بدون کلر باشه یا آب جوشیده سرد باشه. میذارین خوب میکس میشه و کاملا مثل شیر سفید میشه. این هم به صورت جرعه جرعه باید خورده بشه. اینو یادمون باشه، جرعه جرعه خوردن شربت عسل و شیر بادوم بهتر جذب اتفاق میفته و شما بعد از خوردن جرعه جرعه شیر بادوم شربت عسل احساس سیری بهتون دست میده. تمام صبحانه هایی که بهتون گفتیم حاوی کلسیم فراوانی هستن، از جمله انجیر کلسیم فراوان دارن و ما رو بی‌نیاز میکنه استفاده از بهترین صبحانه ها که میخوام بگم چیا هستن. بهترین صبحانه ها، چه بلاهایی که سر افراد نیاورده و همچنان داره میاره. اول صبحش رو با چای شیرین و پنیر شروع میکنه. خیلی ناراحت کننده است. پنیر غذاییت خاصی نداره. پنیر خون غلیظ میکنه و خوردنش با چای شیرین خون سرد تولید میکنه. وقتی گفته میشه خون سرد یعنی خونی که پی ایچش اسیدی هست و این باعث فرسایش استخوان‌های بدن میشه، در حالی که پنیر کلسیم داره، اما به این شکل خوردنش مشکل آفرینه. پنیر رو باید همراه سبزی خوردن مثل نعنا، مثل ریحون، همراه با گردو در وعده شام استفاده بشه که یک وعده غذای شام بسیار سبکی هست. چرا ما این همه تاکید بر این داریم که لبنیات استفاده نشه، مخصوصا در وعده صبحانه؟ شیری که از کره گاوی به دست میاد که تو چرا کرده، تغذیهش تغذیه درستی بوده، نوش جونتون. این کره با عسل برای افرادی که فعالیت بدنی خوبی دارن فوق العاده است، فوق العاده است. اما ما همچین کره هایی به این راحتی در دسترس داریم؟ کره های مارگارین جایگزین این کره ها شدن و گفته میشه کره های گیاهی. کدوم گیاه؟ روغنی که پایه این کره هست روغن سویای، روغن پنبه‌دانه که اساساً سرطانزاست و باعث فعالیت بیش از حد رادیکال های آزاد میشه و کاش که روغن ذرت باشه، کاش که روغن سویا باشه. اینطور نیست. این روغن های به ظاهر گیاهی رو فراوری میکنن و بعد میشه کره مارگارین که میشه انسدادهای کبدی، ضعف دستگاه گوارش، چربی خون بالا، سرطان رحم، نقرس، فیبروم و انواع کیسه‌ای که تو بدن تشکیل میشه، چون سموم خیلی زیادی از این کره ها تو بدن جا میمونه و متاسفانه افزودنی های خیلی زیادی که به این لبنیات میزنن که فقط بخشیش رو ما اطلاع داریم، مثل سولفید سدیم، سدیم بنزوات، دی اکسید سلفور و همه اینها کافیه تا به راحتی سرطان اتفاق بیفته. به هر حال این اتفاقی نیست که سونامی سرطان در جهان این همه رو به افزایش هست. به عنوان یک نکته جامونده که یکی از اون بهترین صبحانه ها هست، خوردن مرباجات خام هست. میوه مورد نظرتون رو رنده کنید، بهش عسل و گلاب اضافه کنید و نوش جان کنید. مخصوصا سیب که بهترینه. اگه به اندازه کافی احساس میکنین صبور نیستین یا اینکه سیستم عصبیتون تخریب شده، حتما سیب رو رنده کنید، عسل، گلاب. اگه در اختیار داشتید عرق بید مشک بهش اضافه کنید و به مدت 40 روز این فالوده رو استفاده کنید و نتایج بی‌نظیرش رو ببینید. اگه اولین بار هست که ویدیوی ما رو میبینید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. خیلی ها با استفاده از این روش ها سلامتیشون رو به دست آوردن. همیشه سالم باشید.